راهپیمایی قدس، روز قدس، یکی از افتخارات ملت ایران. امسال این راهپیمایی به نظر من اهمیت بیشتری داره. ملت‌های دنیا طرفدار ما هستن، اونایی که ما رو میشناسن طرفدار ملت ایران، لکن برخی از سیاست‌ها و دولت‌ها که مخالفن علیه ملت ایران تبلیغات میکنن، وانمود میکنن وجود اختلاف رو، وانمود میکنن وجود ضعف. راهپیمایی شما در روز قدس همه این ترفندها و سخنان باطل رو ابطال خواهد کرد. امیدوارم انشاءالله خدا کمکتون کنه و راهپیمایی روز قدس یکی از بهترین و پرشکوه‌ترین و با عزت‌ترین راهپیمایی‌های این چند سال باشه. و السلام علیکم و رحمت الله.